امشب در 24 ترامپ در حال برنامه‌ریزی دیدار زلنسکی و پوتین. واشنگتن پست میگه برخی جمهوری خواهان کنگره مخالف سیاست‌های ترامپ در قبال پوتینن. پذیرفته شدن پیشنهاد مصر و قطر برای آتش‌بس 60 روزه در غزه توسط گروه حماس. اسرائیل اما ضمن آمادگی برای تصرف شهر غزه میگه همه گروگان‌ها باید آزاد بشن. تعطیلی 2 روزه نیمی از کشور به دلیل ناتوانی دولت در تامین انرژی، ناترازی و کمبود آب و برق بیش از 16 استان کشور رو در روزهای چهارشنبه و شنبه آینده به تعطیلی کشوند. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. وبسایت سمافور میگه دونالد ترامپ دست به ابتکار بزرگی زده، تلاشی برای نشاندن ولادیمیر زلنسکی و ولادیمیر پوتین پشت یک میز برای پایان دادن به جنگ اوکراین. این خبر درست بعد از دیدار دیروز ترامپ با زلنسکی و چند رهبر اروپایی در کاخ سفید منتشر شده. دیداری که پر بود از بحث درباره حمایت‌های نظامی و خرید تسلیحات آمریکایی، اما بدون هیچ توافقی برای صلح. در همین حال ناتو اعلام کرده چهارشنبه نشست فوق‌العاده‌ای درباره آینده جنگ برگزار میکنه. پولیتیکو هم به نقل از یک مقام دولت ترامپ گزارش داده که کاخ سفید در حال برنامه‌ریزی برای برگزاری نشستی سه‌جانبه با حضور روسیه و اوکراین در پایتخت مجارستان. ساعتی پیش سخنگوی کاخ سفید گفت ترامپ با پوتین و زلنسکی درباره دیدار مستقیم رهبران اوکراین و روسیه صحبت کرده و هر دو طرف با برگزاری این دیدار موافقند. پرزیدنت ترامپ با هر دو رهبر در این باره صحبت کرده و هر دو رهبر روسیه و اوکراین ابراز تمایل کردند که با همدیگه صحبت کنند. بنابراین تیم امنیت ملی ما به هر دو کشور کمک خواهد کرد که با همدیگه صحبت کنند. طبعاً جنبه‌هایی از اختلاف نظر هست که این دو کشور باید درباره‌شون تصمیم بگیرند. بنابراین او میخواد که این دو کشور دیپلماسی مستقیم داشته باشند. این رو از همون ابتدا گفته بود و برای همینه که موافق هست و متمایل هست با این ایده که پرزیدنت پوتین و پرزیدنت زلنسکی این ملاقات دو جانبه اول داشته باشن و ما بیشتر به شما اطلاعات خواهیم داد وقتی که چیزهای بیشتری در این باره مشخص میشه. آرش علایی از کاخ سفید به ما پیوسته. آرش، بعد از دیدار پر خبر دیروز به نظر میرسه که احتمال دیدار سه‌جانبه حالا خیلی بیشتر شده. حرف از پایتخت‌های مختلف اروپایی هست، از ژنو گرفته تا بوداپست. درسته، کنفرانس خبری امروز ما هم شرکت داشتیم. خانم کارولین لویت توضیح داد برخی از جزئیاتی که دیروز اتفاق افتاده است در ملاقات آقای ترامپ با سران کشورهای اروپایی. مکالمه تلفنی 40-45 دقیقه‌ای که با آقای پوتین داشته است در میان اون صحبت‌هایی که با رهبران اروپا می‌کرده است و سعی کرد دفاع کنه از کارهایی که رئیس جمهوری آمریکا انجام داده. پشت سر هم تکرار کرد مواضع رهبران مختلف جهان رو، اروپا رو که آمده بودن دیروز در کاخ سفید و همشون خوشبین بودن. آقای زلنسکی میگفت یکی از بهترین جلساتی است که در کاخ سفید داشته با رئیس جمهوری آمریکا داشته است. آقای مکرون گفته بود جلسه بسیار خوبی بود. آقای استارمر، آقای مرتز، آقای مارک روته دبیر کل ناتو گفته بود اصلا آقای ترامپ توانسته است برای اولین بار کسی باشد که این در واقع این داستان رو میشکند و این پوتین رو میکشاند به یک جایی که بتوانند با هم دیگه مذاکره بکنند. و نکته اصلی هم در این باره این است که خب برخی از مطبوعات آمریکا در این زمینه نمیتوانند خیلی جلوی خودشون رو بگیرن. هر وقت که میبینن که رئیس جمهوری آمریکا ممکن است به یک موفقیتی دست پیدا کند، شما میبینید واشنگتن پست، نیویورک تایمز، CNN پشت سر هم راجع به مقاله‌های مختلف میزنن و میگن رئیس جمهوری آمریکا شکست خورده است، از همون اول اشتباه کرده است که حتی به خاک آمریکا راه داده است آقای پوتین رو. و تمام این داستان‌ها رو خانم لوی توضیح داد چرا آقای پوتین دعوت شده است به آلاسکا، توضیح داد چرا تحویل گرفتن ایشون رهبر یک کشوری هستن. آقای ترامپ باید به عنوان یک رهبر یک کشور به ایشون نگاه کنه، کشور قدرتمند، باید احترام بگذارد به ایشون، کما اینکه این کار رو هم انجام داده است و برعکسش هم وجود دارد. تمام این کشورهای اروپایی، خانم لویت گفتن بعد از اینکه 48 ساعت بعد از اینکه صحبت‌های آقای پوتین و ترامپ در آلاسکا متنشون رو فرستادند کاخ سفید به این کشورها، 48 ساعت بعد همشون اومدن اینجا به کاخ سفید و ملاقات کردن. اهمیت این رو نشون میداد که چقدر حرف رئیس جمهوری آمریکا براشون مهم است، چقدر احترام میذارن به رئیس جمهوری آمریکا و به کشور آمریکا، در اینکه امریکا بعد از مدت‌ها بتواند واقعا نقش قدرت برتر دنیا رو و حداقل جهان آزاد رو ایفا بکند و بتواند صلح رو به دنیا بیاورد. بخشایی از صحبت‌های خانم لوی در مورد تضمین‌های
امنیتی و نظامی بود که قرار است بین دو کشور اتفاق میافتاد. آقای ترامپ صبح امروز یک مصاحبه‌ای با فاکس نیوز انجام داده بود. اونجا گفت چپ جزیره کریمه و عضویت اوکراین در ناتو غیر ممکن است. گفت در دوره اوباما چپ جزیره کریمه رو بدون هر شلیک یک گلوله، اون چیزی که ایشون گفت، بدون حتی شلیک یک گلوله آقای پوتین به راحتی گرفت. اوباما گذاشت هر کاری که دلش بخواد بکنه و الان دیگه بازپس گرفتنش غیر ممکن است. اینکه اوکراین بخواد به ناتو بپیوندد، آقای ترامپ به فاکس نیوز گفت روسیه نمیتواند همچین چیزی رو قبول کند که دشمنش ناتو بیاد دم مرزهاش قرار بگیره. و امروز هم از خانم لویت پرسیدن در مورد اینکه اگر قرار است که تضمینات امنیتی وجود داشته باشد، رئیس جمهوری آمریکا گفته است سربازان آمریکایی به اوکراین اعزام نخواهد کرد. آیا آمریکا حاضر است تضمین‌های امنیت هوایی بدهد، به نوعی سربازان آمریکایی در هوای اوکراین به گشت زنی بپردازند؟ خانم لویت گفت این داستان رو رد نمی‌کنند، اما جلوی رئیس جمهوری آمریکا هم نمی‌خواد قبل از ایشون بخواد در این زمینه اظهار نظر کند. ممنونم از تو. همکارم آرش علایی از کاخ سفید با ما. همزمان نیروی هوایی اوکراین میگه روسیه از دوشنبه شب تا صبح سه‌شنبه سنگین‌ترین حمله پهپادی و موشکی هفته‌های اخیر رو انجام داده. این حمله درست بعد از دیدار زلنسکی با ترامپ و رهبران اروپایی در واشنگتن بوده. به گفته اوکراین، روسیه 270 پهپاد و 10 موشک شلیک کرده، 30 پهپاد و 6 موشک رهگیری شدند، اما ضربه اصلی به زیرساخت‌های انرژی در پولتاوا خورده و آتش‌سوزی‌های گسترده به جا گذاشته. اردوان روزبه از استودیو ما در واشنگتن به ما پیوسته. اردوان، در حالی که چانه‌زنی‌های دیپلماتیک در جریانه، نشانه‌ای از توقف جنگ فعلا دست کم به نظر نمیرسه در افق دیده بشه. شاید به همین دلیل که کایا کالاس از اتحادیه اروپا تاکید میکنه که روسیه کشور قابل اعتمادی نیست و اتحادیه اروپا به دنبال گرفتن تضمین‌های مناسب و کنترل کننده هستن. حالا بحث‌های خیلی متنوعی وجود داره. ببینید مشکل بزرگ این هستش که 20% خاک اوکراین در حاضر در اشغال روسیه هستش. آن چیزی که آقای دونالد ترامپ هم میخواد این هستش که بر سر اراضی اشغالی بخواد توافقی بشه و نه چیزهای دیگری که الان بیشتر از اون ما میدونیم. اما باید بدونیم که حتی در مورد مجموعه کریمه که در سال 2014 از دست اوکراین خارج شده هم به نوعی میشه گفتش که هیچ نوع از نظر قانونی چیزی پذیرفته نشده از طرف اوکراین که خاک اوکراین نباشه. حالا منطقه دونباس و دونسک هم همین مسئله رو با خودش داره. از نظر قانون اساسی دولت اوکراین اجازه نداره که اصلا چنین بخش از خاک کشور رو واگذار بکنه. اتحادیه اروپا هم از طرف دیگه دو بحث خیلی مهم داره که به نظر میرسه که هر مذاکره رو در ارتباط با صلح بین اوکراین و روسیه پیچیده‌تر خواهد کرد. یکی مسئله تمامیت ارضی خاک اوکراین هستش که برای اتحادیه اروپا به دلایل بسیار مهم و استراتژیک و همچنین ژئوپلیتیک اهمیت داره و نکته دوم اینه که مسئله پیوستن اوکراین به ناتو چطور حل خواهد شد. اتحادیه اروپا بر این باور هستش که چنین شرایطی میتونه کنترل کننده وضعیت موجود باشه. اما پیشنهاد دیگری هم الان وجود داره. این پیشنهاد که به نوعی اصطلاحا میشه بهش گفت انجماد در مناطقی که الان دو نیرو در جبهه‌ها قرار گرفتن. این پیشنهاد که به روایتی میشه گفت نه توافق و پروتکلی در ارتباط با واگذاری زمین رو مطرح میکنه، اما به نوعی میتونه بگه که فعلا هیچ کسی هیچ حرکتی نکنه و این وضعیت به صورت منجمد باقی مونه این جبهه‌ها. در این مسئله دو نکته وجود داره. طرف اول این هستش که در اروپا این باور وجود داره که چنین چیزی میتونه یک شانس برای روسیه باشه، برای تجدید قوا، آماده سازی بیشتر و احتمال ورود به یک درگیری دیگر. از طرف دیگه شانس دیگری که وجود داره اینه که ما میدونیم حملات پیاپی روسیه همزمان با نشست‌های صلح داره نشون میده که بزرگترین ضربات رو داره در حال حاضر به اوکراین وارد میکنه و چنین توافقی، یعنی توافق انجماد جبهه‌های جنگ، خودش میتونه کمکی باشه برای احیای زندگی و به هر حال روالی که در کشور اوکراین نیاز داره که بعد از 4 سال جنگ بهش برسه. اما ولادیمیر زلنسکی تاکید کرده که اگر قرار باشه بر سر دونباس و دونسک توافقی بخواد حاصل بشه که بخواد از خاک اوکراین جدا بشه، در واقع این خودش میتونه به یک روایت یه جنگ سوم رو رقم بزنه. ممنونم از تو. همکارم اردوان روزبه از استودیوی دیگر ما در واشنگتن دی سی.
همزمان واشنگتن پست هم گزارش کرده بخشی از جمهوری‌خواهان کنگره آمریکا خواستار برخورد سخت‌تر با ولادیمیر پوتین شدند. به نوشته این روزنامه این موضع‌گیری در شرایطی که ترامپ بعد از دیدار با پوتین در آلاسکا از تحریم‌های تازه علیه روسیه عقب کشیده. جانتون رهبر اکثریت سنا گفته کنگره آماده است تحریم‌های شدیدی رو برای وادار کردن مسکو به مذاکره درباره صلح عادلانه در اوکراین اعمال کنه. لینزی گرام هم هشدار داده اگر پوتین به دیدار سه‌جانبه با حضور ترامپ و زلنسکی تن نده، آمریکا باید اقتصاد روسیه رو هدف قرار بده. بریم به کنگره آمریکا. همکارم مرضیه حسینی از اونجا به ما پیوسته. مرضیه، همونطور که در مقدمه هم اشاره شد، فقط طبیعتاً دموکرات‌ها نیستن. بخش قابل توجهی از اون جمهوری خواهان سنتی از جمله کسانی مثل لینزی گرام هم خیلی خوشبین نیستن به نیت‌های آقای پوتین. همینطور فرداد، مسئله اینجاست که اینجا در کنگره آمریکا همون نگاه یا رویکرد ریگانی یا بازمانده از دوران ریگان که روسیه رو به عنوان یک امپراتوری شر می‌بینن همچنان باقی است. حالا آقای ترامپ هر چقدر هم تلاش کنه آقای پوتین رو دعوت کنه به خاک آمریکا، همون نگاه سنتی اینجا غالب هست، چه در بین دموکرات‌ها و چه حتی در بین جمهوری‌خواها که از دوستان آقای ترامپ هستن. دموکرات‌ها که از روز گذشته عملاً شروع کردن به صراحت انتقاد می‌کنن از آقای ترامپ. سناتور شاهین توییت زد و عملاً تاکید کرد که این کارها اتلاف وقت هست. آقای پوتین فردی نیست که فرد مذاکره باشه و گزینه نهایی همون گزینه‌ای هست که کنگره دنبالش، یعنی تحریم‌های 500%. این ماجرای این تحریم‌ها برمیگرده به اردیبهشت امسال. این قانونگذارا اینجا در مجلس سنای آمریکا، آقای بلومنتال و آقای لینزی گراهام که دوست نزدیک آقای ترامپ هم هست، یک لایحه‌ای رو به مجلس سنا آوردن که بر اساس اون میگن هر کسی، روسیه خودش که به جای خود، هر کسی که با روسیه مراودات اقتصادی داشته باشه باید تا 500% تحریم بشه. نظرشون هم بیشتر متمرکز بر چین هست که میدونین از روز گذشته هم خرید نفتش رو از روسیه افزایش شده. این خواسته قانونگذاران آمریکایی هست فرای حزب و خود این لایحه هم 85 نفر سناتور آمریکایی از اون حمایت کردن. این آمار بالایی هست و در واقع قریب به اتفاق سناتورهای آمریکا مسامحتاً میشه ازش یاد کرد. حالا در مقابل این قانونگذارهای جمهوری‌خواه آمریکا ما از روز گذشته توییت‌ها رو می‌بینیم. مثلا آقای لینزی گراهام، آقای تد کروز، آقای جانتون، اینها افرادی هستند که هم تاثیرگذار هستن، هم رابطه نزدیکی با آقای ترامپ دارن. اگرچه تعریف میکنن، تحسین میکنن از آقای ترامپ به خاطر آنچه گذشت، به خاطر تلاشی که برای مذاکرات صلح میکنه، اما اگر ته توییت هاشون هم دقت کنیم باز هم خیلی خوشبین نیستن. باز هم با آقای ترامپ یادآوری میکنن که هر کجا که کم آوردید یادتون باشه که ما این لایحه رو داریم روی میزمون و هر جا که لازم باشه ما از طریق خرد کردن کمر اقتصاد روسیه ما پوتین رو وادار میکنیم به مذاکره. این عمده صحبت‌هایی هست که در روزهای گذشته شنیده شده. من دیدم حتی در مجلس نمایندگان آمریکا یکی از این قانونگذاران جمهوری‌خواه تهدید کرده که اگر آقای پوتین و آقای ترامپ بخوام به همین منوال ادامه بدن، اون میره به دموکرات‌ها میپیونده و تلاش میکنه از طریق مذاکراتی که داره میکنه بحث رو برگردونه سر همین تحریم ها و وقت رو به گفته اینها تلف نکنن با گفتگو با آقای ترامپ که از نظر اینها ره به جایی نمیبره. ممنونم از تو همکارم مرضیه حسینی در کنگره آمریکا. احمد بخشیده استاد دانشگاه دوستی ملل روسیه از مسکو به ما پیوسته. آقای بخشیده، در این زمان کوتاهی که از دیدار آقای ترامپ و پوتین و بعد با رهبران اروپایی و زلنسکی گذشته در ایالات متحده آمریکا، یک حس خوشبینی محتاطانه‌ای شاید در بین غربی‌ها و حتی تا حدودی در بین روس‌ها می‌شدید، ولی وقتی به جزئیات میریم هنوز ابهام‌های زیادی وجود داره، از جمله اینکه چقدر از سرزمین اوکراین احتمالاً اگر اصلا بخشی به روسیه تحویل داده بشه، اینکه روسیه چقدر با تضمین‌های امنیتی اروپایی‌ها و آمریکایی‌ها در داخل خاک اوکراین موافقت بکنه، چقدر این جزئیات به نظرتون میتونه پاشنه آشیل دیدار سه‌جانبه احتمالی بشه؟ با درود و احترام خدمت شما. خب در طول مذاکرات آقای ترامپ و آقای زلنسکی در دفتر بیضی شکل یک نقشه همونجا وجود داشت که مورد توجه خبرنگاران هم قرار گرفت که مناطق تحت کنترل روسیه رو نشون میداد و خب خیلی دقیق‌تر بود حتی از اون چیزی که در خود روسیه از اون گفته میشه. یعنی علاوه بر کریمه، لوگانسک، دونتسک و خرسون و زاپاروژیا، خب روی اون مشخص شده بود منطقه خارکیف هم نوشته بود 4%، سومی رو نوشته بود 1%، دنیپتروفسکایا رو نوشته بود 1% و نیکولایفسکایا رو نوشته بود دوباره 1%. و خب نشون میداد که ایالات متحده خیلی دقیق مشخص کرده جلوی آقای
زلنسکی به ترسیم قرار داده. وضعیتی که وجود داره و پولیتیکو هم اتفاقا یک یادداشتی نوشته بود دیروز، من فکر می‌کنم خیلی قابل ملاحظه است، که گفته بود که مقامات آمریکایی از تمایل نداشتن اوکراین برای به رسمیت شناختن کنترل روسیه بر کل دونباس خیلی ناراضی هستند و اونها این رو گفتن که واگذاری دونباس میتونه یک برگ بزرگ قوی باشه که مذاکرات با پوتین رو به یک نتیجه برسونه، چون که برای این نکته توجه دارن که خب اگر همین اتفاق نیفته در واقعیت که اوکراین زمین‌ها رو از دست داده. پس نگاه ایالات متحده مشخصاً بر این هست که در منطقه دونباس که شامل لوگانسک و دونتسک است و کریمه رو که در سال 2014 از دست داده، اوکراین اینا رو کامل بپذیره. در منطقه زاپاروژیا و خرسون که 73% این سرزمین ها رو هم از دست داده، در روی همون خط تماس، یعنی مشخصا روی جبهه های جنگ در واقع فریز بشه و روسیه از منطقه سومی و دیگر حالا مناطقی مثل خارکیف و دیگری که 1% از هر کدوم داشت، روسیه از اونها عقب نشینی بکنه. اینجا یک تفاوت دیدگاه جدی هم بین روسیه و اوکراین وجود داره. روسیه بر این توجه میکنه که ما اساساً باید بر صلح توجه داشته باشیم، ولی آقای زلنسکی بر آتشبس توجه داره و میگه این آتشبس باید گام به گام باشه، به آتشبسی که در زمین بعد هوا و دریا رو در بر بگیره و در نگاه روسیه اساساً آتشبس نمیتونه قابل ملاحظه باشه، به این دلیل که اونها معتقد هستن که وقت اوکراین این فرصت رو داره تجهیزاتی رو برای خودش جمع‌آوری بکنه و یک تنفسی بگیره، دوباره وارد جنگ بشه. آقای ترامپ بعد از صحبت‌های دیروز به نظر میرسه که با توجه به اینکه گفت که آقای زلنسکی باید از خودش انعطاف نشون بده و او هم بر موضوع صلح تاکید کرد، حالا میتونیم اینطور تفسیر بکنیم که نگاه آقای ترامپ و آقای پوتین برای حل این موضوع بسیار به هم دیگه نزدیک هستش و آقای زلنسکی حالا یا باید او هم با نگاه آقای ترامپ کنار بیاد یا باید در مقابل او بایسته. منتها شاید قبلتر یک شانسی رو داشت و اون شکافی که بین اروپایی ها مشخص بین بریتانیا، فرانسه با آمریکا وجود داشت، اما روی بحث تضمین های امنیتی ظاهرا به توافق رسیدن. حالا درسته که اوکراین عضو ناتو نمیشه، اما این کشورها نیروهای خودشون رو در اوکراین مستقر کنن. روسیه قبلتر قبول نمی‌کرد، اما صحبتایی که آقای ترامپ امروز انجام میده به نظر میرسه که اون امید رو داره که وقت از روسیه هم بتونه تو این قسمت امتیاز بگیره که روسیه قبول بکنه این کشورها نیروهای خودشون رو به عنوان بخشی از تضمین‌های امنیتی در اوکراین مستقر بکنن. در این معادله برای آقای پوتین چقدر اگر اراضی رو به دست بیاره در خاک اوکراین میارزه، وقتی که اوکراین حالا نه عضو ناتو ولی دیدید رهبران اروپایی حرف از این میزدن چیزی شبیه به مکانیزم بند پنجم ناتو رو اعمال بکنن اونجا، طبیعتاً پای اروپایی ها و حتی احتمالاً آمریکایی ها برای تضمین های امنیتی در داخل اوکراین باز میشه. یعنی اگر 4 سال پیش اوکراین چیزی شبیه به مولداوی بود، حالا ممکنه چیزی شبیه به لهستان یا اتریش بشه برای روسیه. آیا این چیزی نیستش که اتفاقاً آقای پوتین ازش نگران بود؟ ببینید شرایط خیلی تغییر کرده، یعنی اون اتفاقایی که 4 سال پیش افتاد همش برمیگشتش روی بحث اون توافق امنیتی که روی معماری سنتی یورو آتلانتیک رو رقم میزد تو سال 1997 بین روسیه و ناتو. به هر حال هیچ کدوم از طرفین نتونستن دیگری رو راضی بکنن، خواهش‌ها متفاوت بود، نهایتاً به بحران درگیری اوکراین رسیدیم. امروز شرایط اوکراین شرایط بسیار پیچیده‌ایه، یعنی این زمینهایی رو که از دست داده که از دست داده، یعنی اون نگاهی که خود پولیتیکو هم اشاره میکنه یک نگاه کاملا دقیقه، یعنی اینکه روسیه بخواد دونباس رو برگردونه یا کریمه رو برگردونه یا خرسون رو یا زاپاروژیا رو، من میتونم بگم که تقریبا محال هستش از سمت روسیه این اتفاق بیفته. ولی وضعیت پیچیده‌تر هم هست به خاطر اینکه مثلا منطقه‌ای مثل اودسا در خود اوکراین، این منطقه امروز خیلی آماده این هستش که یک وضعیت استقلال طلبی رو آشکارا اعلام بکنه، یا مناطق غربی اوکراین که خود اونها لهستانی ها یا در واقع برخی دیگر از شهروندانی هستن که خودشون رو اوکراینی نمیدونن، اونها هم به دنبال جدایی زمینه‌هایش وجود داره. یعنی یک وضعیت پیچیده‌ای در اوکراین شکل گرفته که من فکر می‌کنم امروز که ما داریم از صلح درباره اوکراین صحبت می‌کنیم، اما همچنان پرونده اوکراین میتونه در سالهای آینده خیلی طولانی بمونه. یعنی یک وضعیت پیچیده‌ای در اوکراین شکل گرفته که من فکر می‌کنم امروز که ما داریم از صلح درباره اوکراین صحبت می‌کنیم، اما همچنان پرونده اوکراین میتونه در سالهای
آینده باز باقی بمونه. ولی اینکه بخوایم صحبت بکنیم اوکراین عضو ناتو بشه، طبیعتا این رو هیچ وقت روسیه با او کنار نمیاد. همین نیروهایی هم که امروز به عنوان از کشور اروپایی بخوان در اون ساکن بشن، این هم خودش به هر حال درسته که این اوکراین عضو ناتو نشده، اما کشورهایی که عضو ناتو هستن نیروهاشون رو دارن اونجا میخوان مستقر بکنن. اساسا باید ببینیم که روسیه با خود همین موضوع هم چقدر میتونه کنار بیاد و مهمتر این که اگر اوکراین به صلح برسه، خب اولین اتفاقی که میفته باید انتخابات برگزار بشه و طبیعتا آقای زلنسکی به هیچ عنوان شانسی نداره که در مسند ریاست جمهوری باقی بمونه. من فکر می‌کنم خود این موضوع هم یک اتفاق خیلی خوب هستش. روسیه از همین هم استقبال میکنه و مشخص این که به هر حال رهبران روسیه و آمریکا در آلاسکا با هم دیگه نشستن صحبت کردن، در حالی که رئیس جمهور فعلی اوکراین حضور نداشت. یعنی همه اینها میتونه برای خود روسیه دستاورد معنی بشه. ممنونم از شما. احمد بخشیده، استاد دانشگاه دوستی ملل روسیه از مسکو. حماس میگه پیشنهاد تازه مصر و قطر برای آتشبس و آزادی گروگانها رو پذیرفته و حالا همه منتظر پاسخ اسرائیلن. این طرح شامل آتشبسی 60 روزه است که طی اون نیمی از 50 گروگان باقی مانده آزاد میشن و مذاکرات برای صلح دائم شروع میشه. اما اسرائیل بارها تاکید کرده فقط توافقی رو قبول میکنه که همه گروگانها رو یک جا آزاد کنه. همزمان کابینه اسرائیل این هفته قراره طرح ارتش برای اشغال غزه رو بررسی و تصویب کنه. توماس باراک، فرستاده آمریکا، دوشنبه اعلام کرد اسرائیل باید به طرحی پایبند بمونه که طبق اون حزب الله تا پایان سال خلع سلاح بشه و در مقابل عملیات نظامی اسرائیل در لبنان متوقف بشه. به گزارش رویترز این طرح شامل توقف حملات زمینی، هوایی و دریایی و خروج نیروهای اسرائیلی از جنوب لبنان میشه. کابینه لبنان طرح رو تایید کرده، اما حزب الله با خلع سلاح مخالفت کرده و خواسته اسرائیل حملاتش رو متوقف کنه. باراک گفته لبنان گام اول رو برداشته و حالا نوبت اسرائیل که همکاری کنه. ما بخش‌های دیگر این پازل را داریم که به سرعت در حال تکمیل شدنند. فکر می‌کنم در چند هفته آینده پیشرفت‌هایی از همه طرف‌ها خواهیم دید. پیشرفت یعنی چی؟ یعنی زندگی بهتر برای همه، زندگی بهتر برای مردم، برای همسایگانمان و دستکم شروعی برای مسیر جدید در گفتگو با همه همسایگانمان. همیشه یک رویکرد مرحله به مرحله وجود دارد، اما به نظرم دولت لبنان کار خود را انجام داده و گام اول را برداشته است. حالا لازم است اسرائیل هم با این همکاری متقابل همراهی کند. مرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول با ما. آقای فرهمند، آنچه شنیدیم صحبت‌های فرستاده ویژه ایالات متحده آمریکاست، چه در مورد حزب الله و لبنان چه در مورد حماس، به نظر میرسه تا اندازه زیادی الان توپ افتاده در زمین اسرائیلی ها، نه؟ بله، در واقع دیشب وقتی که حماس از طرفش اعلام شد که در آتش‌بس رو پذیرفته، آقای فرهمند، کیفیت صداتون متاسفانه خیلی بد هست، شبیه صدای استار وارز داره به ما مخابره میشه صدای شما. نمیدونم مشکل از میکروفونتونه یا ارتباط ما. یک جمله دیگه اگر بگید مطمئن بشیم ارتباطمون درست هست یا نه، اگر نه که مجبورم ازتون فعلا خداحافظی کنم. تا یک دقیقه پیش خیلی صدا رو من خوب میشنیدم. نه متاسفانه کیفیت صدا خیلی بد هست آقای فرهمند. اگر بتونیم در ادامه برنامه دوباره به شما برمیگردیم. عذرخواهی میکنم هم از ایشون هم از بیننده ها. فاکس نیوز در گزارش اختصاصی نوشته وزارت خارجه آمریکا در سال 2025 بیش از 6000 ویزای دانشجویی رو به دلیل تخلفاتی مثل اقامت غیرقانونی، جرایم کیفری و حتی حمایت از تروریسم لغو کرده. بنا به این گزارش دولت ترامپ با تشدید نظارت بر مهاجرت به ویژه روی دانشجویان خارجی ویزای حدود 4000 نفر رو به خاطر جرایمی مثل حمله، رانندگی در حالت مستی و سرقت باطل کرده. همینطور ویزای بین 200 تا 300 نفر به دلیل فعالیت‌های مثل جمع‌آوری کمک مالی برای حماس لغو شده. سمیرا قراری از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. سمیرا، طبیعتاً مواردی مثل رانندگی در مستی یا جرایم کیفری رو میشه درک کرد که ویزای کسی لغو بشه، چون مثل شهروندی یا حتی اقامت دائم نیست، بالاخره یک امتیاز است که دولت میزبان میده. اما میدونیم مواردی بوده از جمله تظاهرات و حمایت از گروه‌های مثل حماس که در مواردی جنجال‌های زیاد اینجا در آمریکا به وجود آورده، به خصوص سر بحث آزادی بیان و متمم اول.
فرداد بحث‌های زیادی رو به وجود آورد. حتی یکی از دانشجویان که خب گرین کارت داشت اون رو زندانی کردن. مسائل بسیار زیاد بود. اون چیزی که الان متوجه شدیم یک مجموعه تعداد هست در رابطه با ویزای دانشجویی. 6000 ویزای دانشجویی در یک کلیت 40000 ویزا، یعنی کلاً 40000 ویزا از زمانی که آقای ترامپ وارد کاخ سفید شده تا الان اینها باطل کردند که از این مجموع 6000 تاش مربوط به دانشجویان بوده که خود این خرد میشه در کاتگوری ها و طبقه بندی های مختلفی. مثلا همین رانندگی تحت تاثیر حالا یا الکل یا مخدر یکی از دلایل بوده، حمله و ضرب و جرح یکی دیگه از دلایل بوده و حمایت از تروریسم. مسئله اینه که شاید پیشتر در دولت بایدن هم حالا دانشجویی قطعاً بوده که با ویزای دانشجویی آمده اینجا و خب رانندگی حین مستی داشته و الزاماً ویزاش باطل نشده، یعنی یک چشم پوشی وجود داشته نسبت به این مسئله. در این دولت وجود نداره. یعنی هر آنچه که این دانشجوی خارجی که آمده اگر پرونده کیفری داشته، هر کسی که بوده ویزاش باطل شده. حالا افزون بر این ما الان با مسئله حمایت از تروریسم هم مواجه هستیم، به این خاطر که در مجموع در 2 سال گذشته به خاطر بحث‌های بعد از 7 اکتبر و وجود آزادی بیان اینجا در ایالات متحده تظاهرات‌های زیادی، تحسن‌های زیادی اینجا در فضاهای دانشگاهی اتفاق افتاد که در دولت آقای بایدن بود. ولی بعدتر که آقای ترامپ آمد از 20 ژانویه که وارد کاخ سفید شد چندین فرمان اجرایی صادر کرده، چندین بار به نهادهای مربوطه از جمله وزارت خارجه یا وزارت امنیت میهن ابلاغیه‌هایی داده که با یهود ستیزی شما باید مبارزه بکنید، با حمایت از تروریسم باید مبارزه بکنید. حماس رو اینجا یک گروه تروریستی میشناسند و به همین خاطر اگر کسی اینجا از حماس حالا چه به لحاظ مالی و چه به لحاظ کلامی حمایت بکنه، این رو میتونن جرم انگاری بکنند. البته به لحاظ قانونی این مراحل بسیار گسترده‌ای داره که در حوزه دانش من نیست، من نمیتونم راجعش صحبت بکنم، اما میدونم که اینجا در وزارت خارجه بدون اینکه بخوان این رو جرم انگاری بکنند و ارجاع بدن به یک قانونی، حمایت از تروریسم رو از طریق جمع‌آوری پول برای حماس به عنوان یک جرم تلقی کردن و دانشجو رو اخراج کردند. و اینجاست که یک مقدار بحث‌های وارد شده که افرادی که اخراج شدن یا ویزاشون باطل شده از دادرسی عادلانه محروم بودن. یک انتقاداتی اینجا به دولت ترامپ وارد شده، اما در مجموع هول و هوش 300 ویزا رو به خاطر جمع‌آوری پول برای حمایت از حماس اینها باطل کردند و نزدیک 700 تا 800 ویزا هم به خاطر اینکه طرف حالا در ضرب و جرح افراد دیگر دست داشته، پرونده کیفری بود آمده اینجا درس بخونه ولی رفته کارهای دیگری انجام داده، اونها رو بدون اینکه بخوان چشم پوشی بکنن بر خطای فرد به راحتی فرد رو از ایالات متحده اخراج کردند. ممنونم از تو سمیرا قرای همکارم در وزارت خارجه آمریکا. خب به نظر میسه که ارتباطمون کمی بهتر با مرداد فرهمند تحلیلگر مسائل خاورمیانه برقرار شده. در مورد این داشتیم صحبت می‌کردیم آقای فرهمند که هم با فشاری که الان آمریکایی‌ها دارن میارن به خاطر فشاری که دولت لبنان آورده روی حزب الله برای خلع سلاح و هم توافقی که به واسطه قطری ها و مصری ها حماس پذیرفته تا نیمی از گروگان ها را آزاد بکنه، به نظر میسه که توپ تا اندازه زیادی در زمین اسرائیل افتاده. اینطور نیست؟ کاملا درسته، ولی خیلی به نظر نمیرسه که این توپ از زمین اسرائیل اونطور که پیش بینی میشه بخواد در بیاد. از سمت غزه اگر ما بخوایم نگاه بکنیم، با این تصمیمی که دولت اسرائیل، کابینه اسرائیل امروز گرفته، این خودش سنگ بزرگیه، چون که کابینه اسرائیل میخواد که همه گروگان‌ها رو، آنهایی که زنده ماندند، فکر می‌کنم 20 نفر زنده مانده باشن، اونها رو همه رو حماس تحویل بده. ولی حماس اگر که این کار رو بخواد بکنه، در واقع یک جوری آینده خودش رو، هر نوع تنها برگه‌ای که در دستش داره رو از دست میده. حماس همین طرح آتش‌بسی که پیشنهاد شده که اساساً مال آقای بوتکاف بود، مال آمریکا بود، اول حماس اینو نپذیرفت به دلیلی که حماس میخواد که توی این طرح یک تضمین امنیتی هم باشه، یعنی مثل آتشبس قبلی اسرائیل تا آخر بره و زیرش نزنه.
چنین تضمین داده نشد، بنابراین حماس نپذیرفت. حالا حماس از تضمین دست کشیده ولی به جاش میخواد که نصف گروگان‌ها رو بده که اون نصف دیگه حکم به تضمین داشته باشن برای حماس. اگر اسرائیل بخواد پافشاری کنه که نه همه گروگان‌ها رو میخواد، در واقع کل این طرح غزه روی هوا میره. در مورد لبنان هم آقای ویتکاف به اسرائیل گفته که حالا که دولت لبنان اومده و تصویب کرده که بعد حزب الله خلع سلاح بشه، یک گامی جلو برداشته، گرچه گام عملی نیست، فعلا همه چیز روی کاغذه و خیلی هم به نظر عملی نمیرسه که حزب الله بخواد خلع سلاح بشه، ولی اسرائیل بیاد و اون هم یک گام با نشانی حسینیت برداره، از مناطقی که در لبنان اشغال کرده خارج بشه تا بعد در مراحل بعدی این در مسئله این طرح به تدریج پیش بره. همونطور که گفتم در مورد غزه که خیلی جای امیدواری نیستش، در مورد لبنان هم این که حزب الله داوطلبانه بخواد خلع سلاح بشه اساسا به نظر نمیرسه که خیلی عملی باشه و اینکه به زور هم بخوان ازش سلاح رو بگیرن اون هم به همین اندازه عملی نیست. در نتیجه کل هر دو، هم در غزه هم در لبنان، هر دو طرحی که آقای ویتکاف توش دخیله چشمانداز امیدبخشی نسبت بهشون دیده نمیشه. ممنونم از شما. مرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول ترکیه. دولت ایران اعلام کرده برای کاهش بار نیروگاه‌ها و حفظ پایداری شبکه برق، ادارات دولتی در چندین استان در روزهای چهارشنبه 29 مرداد و شنبه اول شهریور تعطیل میشن. به گفته استانداری‌ها در استان‌های مثل بوشهر، مازندران، مرکزی، آذربایجان شرقی، اصفهان و تهران گرمای شدید و ناترازی انرژی باعث شده همه ادارات به جز مراکز درمانی و انتظامی بسته بمونند. سیامک جوادی، مدرس و پژوهشگر اقتصاد مالی در دانشگاه تگزاس، به ما پیوسته. آقای جوادی، تعداد این تعطیلی‌ها داره بیشتر میشه، تعداد قطعی آب و برق هم همینطور. تا کجا به نظرتون میتونن به همین سیستم ادامه بدن؟ آیا پاییز میتونه امید بخش پایان این بحران برای دست کم مردم باشه؟ درود بر شما. نه، واقعیتش اینه که نه، این یه مشکلیه که ما بهش میگیم خیلی آهسته و پیوسته، slow moving crisis، یه بحران آهسته و پیوسته‌ای بوده که حداقل 10 سال در جریان بوده و الان دیگه ما از نقطه بی بازگشت عبور کردیم متاسفانه و راه حل کوتاه مدت و میان مدتی هم نداره، به خصوص اینکه شما شرایط سیاسی ایران، روابط خارجیش، دسترسی به منابع مالی، منابع ارزی، سرمایه گذاری خارجی، وقتی شما همه اینا رو کنار هم دیگه میذارید واقعا خیلی راه برون رفتی وجود نداره در میان مدت. من به دفعات عرض کردم این مشکل فقط لازمش اینه که یک رویکرد به قول معروف 180 درجه رویکردشون رو باید نسبت به مسائل تغییر بدن. ببینید توی یک ماه گذشته قیمت مرغ 13% رفته بالا. این فقط مختص به مرغ نیست، شما شاهد این تورم هستین که نه تنها به واسطه جنگ 12 روزه بلکه به واسطه این خاموشی‌های گسترده‌ای که میدن داره به وجود میاد. من نه فقط من، همه کسایی که اقتصاد ایران رو دنبال میکردن اینو به دفعات گفتن، هشدار دادن که این خاموشی‌ها یه شوک منفی خیلی جدی به عرضه کلان میده که نتیجه اینا یه رکود تورمیه که ما همین الان داریم نتیجهشو میبینیم. توی مرغ به طور مثال 13% فقط تو همین یه ماه رفته بالا. 2 هفته پیش 2 عضو مجلس، کمیسیون مجلس نامه دادن که شرکت‌های صنایع مادر، فولاد، اینا داره خاموش میشه. چرا؟ چون که تورم بالا رفته، بانک مرکزی اومده مثلا نرخ بهره رو 35% برده که خب بیشتر هزینه سرمایه رو برای این صنایع بیشتر کرده و به قول خودشون مدارن خاموش میشن. وضعیت واقعا اسفناکیه و همش هم دستپخت خودشونه واقعا. در خیلی از کشورهای جهان به خصوص حتی در منطقه خودمون در خاورمیانه دیدیم که بحران‌های اینچنینی از بحران‌های انرژی و آب میتونن به بحران‌های سیاسی ختم بشن. چه هست به نظرتون که تا این لحظه دست کم به شکل بزرگ و گسترده‌ای تبدیل به یک بحران سیاسی و تظاهرات کلان نشده؟ حالا اینکه چرا به تظاهرات کلان منجر نشده واقعا این برمیگرده حالا به علوم اجتماعی. من شاید نتونم خیلی
مثلا کارشناسی روی این قضیه نظر بدم، ولی استمرار این داستان به نظر من بدون شک به تظاهرات و ناآرامی‌های اجتماعی منجر خواهد شد. به خصوص اینکه شما باید در نظر بگیرید که این یه مسئله‌ای نیستش که حالا یه دفعه اتفاق افتاده باشه یا یهویی اتفاق افتاده باشه. الان نه فقط من به دفعات من عرض کردم، تمام همکارای من، تمام کسایی که اقتصاد ایران، سیاست ایران رو دنبال میکنن، اینو دارن میگن که چندین ابربحران که هر کدوم اونا به تنهایی میتونه واقعا کشور رو با معضل مواجه بکنه، الان روی میز حاکمیته. شما بحران صندوق بازنشستگی، محیط زیست، انرژی، شبکه بانکی، یعنی واقعا یکی دوتا نیستش. و بعد وقتی که شما نگاه میکنید به رویکرد حاکمیت، شما با حاکمیتی مواجهین که بیشتر از 10 سال تمام اسناد، مدارک، آمارها، پژوهش‌ها، داده‌ها، تمام یافته‌های علمی رو کاملا نادیده میگیره. اون وقتی که شما به این نتیجه میرسید که این مشکلات ریشه در سوء مدیریت نداره، اینها به صورت عامدانه و آگاهانه انجام شده، چون رویکرد جمهوری اسلامی به مسائل یه رویکرد فسادزاست و نتیجهش میشه یک همچین مشکلاتی که ما الان باهاش مواجهیم. و دقیقاً به همین دلیل من تصورم اینه که استمرارش قطعاً به تظاهرات و به قول معروف ناآرامی‌های اجتماعی منجر خواهد شد، چون واقعا یه مشکلی نبوده یهویی به وجود اومده باشه یا حالا یه مسئولی یه جایی اشتباه کرده باشه. به صورت سیستماتیک یافته‌ها و مدارک و آمار رو نادیده گرفتن و کار دیگه رو جلو بردن، چون منافعشون در جهت اینه که به این روند کنونی ادامه بدن. در مورد آب آقای جوادی متوجه هستم که منابع به شدت کاهش پیدا کردن و شاید در کوتاه مدت کار چندانی نتونن انجام بدن، اما در مورد برق بالاخره آلترناتیوهای دیگری هست، انرژی های جایگزین هست، استفاده از سوخت‌های فسیلی حتی میتونه مطرح باشه، حتی واردات سوخت فسیلی اگه لازم باشه مثل از جایی مانند ترکمنستان. چقدر فکر میکنید در کوتاه مدت میتونن دست کم تا اندازه‌ای بر بحران برق حداقل فائق بشن؟ من تصور نمی کنم حالا بذارم تو کد بخوام فائق بشن. ممکنه که بتونن یه کوتاه مدت یکم فشار مشکل کم بکنم، ولی من اول عرایزم گفتم دسترسی به منابع مالی ندارم. با کدوم پول میخوان برق وارد بکنن در حجمی که بتونه این ناترازی رو جبران بکنه؟ الان ترامپ داره میگه ما فروش نفت ایران به چین رو میخوام به شدت پایین بیاریم. خب همین این نیم بندی هم که داشتن بغل فروش نفت به چین در می آوردن اگه قطع بشه واقعا با کدوم منابع میخوان انجام بدن؟ میرسیم به تهاتر. اگر که این مکانیزم ماشه بخواد فعال بشه که به نظر میاد مسیر در این جهته، خب تمام کشورهای دنیا ملزم میشن که ایران رو تو تحریم قرار بدن و شرایط سخت‌تر میشه. من واقعا تصور نمی کنم که این مشکل کوتاه مدت و حتی میان مدت اینا بتونن کاری براش بکنن. به نظرم این روند همین جوری ادامه پیدا میکنه، شاید کد خدامنشانه، مثل همین حالتی که الان هست، یه روز رو تعطیل کنن، 2 روز رو تعطیل کنن، اینجوری بخوام ببرن جلو. صحبت دارم میکنم مدارس رو یه سری جا غیر حضوری بکنن. به نظرم سیاست‌گذاری‌ها تو این جهت میره بیشتر از این که بخواد به صورت پایه‌ای مشکل حل بکنه. ممنونم از شما. سیامک جوادی، مدرس و پژوهشگر اقتصاد مالی در دانشگاه تگزاس. وکیل امیرحسین مقصودلو مشهور به تتلو اعلام کرده توبه موکلش از سوی قضات دادگاه کیفری پذیرفته شده. به گفته مجید تفرشی، قضات در یک جلسه ویدیو کنفرانس که 30 دقیقه طول کشید از او درباره اصول دین پرسجو کردند و در نهایت ادعای توبهش رو پذیرفتند. وکیل تتلو میگه او به همه پرسش‌ها با تسلط کامل جواب داده، از گذشته‌اش ابراز پشیمانی کرده و گفته در زندان نماز و روزه به جا آورده و برای نشان دادن پشیمانیش یک آهنگ در مدح امام علی هم آماده کرده. تتلو آذر 1402 در ترکیه بازداشت و به ایران تحویل داده شد و همچنان در بازداشت به سر میبره و پروندهش بازه. مهرداد قاسمفر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل ایران از ویرجینیا به ما پیوسته. آقای قاسمفر، یکم در مورد این پروسه توبه هستن حرف بزنیم. چه پیشینه‌ای در جمهوری اسلامی داره؟ چه مواردی بوده که مقامات قضایی جمهوری اسلامی اون رو پذیرفتن؟
ببینید توبه در قانون مجازات اسلامی پیش بینی شده و یک مکانیزمی در واقع برای ساقط کردن جرم یا تخفیف مجازات. قبلا هم در موارد دیگری در واقع در موارد جرم هایی که کمتر پرونده های غیر جنجالی بودن در دادگاه کشور این اتفاقات افتاده در گوشه و کنار. اما خب این به هر حال یکی از مهمترین و پرجنجالی ترین در واقع پرونده بودی که ما در حوزه توبه در چند سال اخیر داشتیم. قوه قضاییه الان این رو احراز کرده، یعنی پذیرفته که او توبه کرده و در واقع 2 تا پیام داره برای جامعه که یکیش این است که بگه در قانون شرع اسلامی در واقع رحمت هم وجود داره و در عین حال دست بالای خودش رو هم در موارد مشابه به عنوان یک ابزار کنترلی حفظ کرده باشه. الان 3 تا سناریو هم در واقع درباره این موضوع وجود داره. یا در واقع این حکم کلا تعلیق خواهد شد و متوقف خواهد شد، یا این حکم رو در واقع با مقدار کمتری از این حکم رو اجرا خواهند کرد، یا اینکه این حکم حفظ خواهد شد و در عین حال در واقع اجراش به تعویق خواهد افتاد و احتمالاً مثلا حبسی خواهد کشید و آزاد خواهد شد. خود پدیده تتلو هم سالهاست که بحث در موردش زیاد هست. بعضی عاشق او هستن، بعضی از او متنفر هستن، از حرفای زن ستیزانه او گرفته تا هنر موسیقی او تا روی کردی که در مورد مسائل مختلف سیاسی داشته. در مواردی به نظر جمع ازداد میاد. چطور واقعا میشه تتلو رو توصیف کرد؟ ببینید تتلو، من و همیشه تصورم این است که امیر تتلو در واقع یک جور آینه تمام نمای تناقض و پارادوکسیه که نسل ساخته جمهوری اسلامی تولید کرد در واقع در درون خودش و در کنار فرهنگ رسمی ایجاد کرد. تتلو تونست در واقع با شناخت بعضی از اتفاقاتی که در درون جامعه ایران بود خیلی غریزی در واقع خودش رو در محور توجه موسیقی از دهه 80 نگه داره. چند تا عامل خیلی مهم در واقع برای این پدیده شدن او وجود داشت. یکی شکستن تابوها بود. برای نسلی که در دل ممنوعیت‌ها و سانسور و سرکوب فرهنگی رشد کرده بود، استفاده تتلو از جملات، کلمات رکیک، فحش دادن، بی‌پرواییش، بدن نماییش، اینها به شدت جذابیت داشت و احساس میکرد که داره حرف متفاوتی، یعنی در واقع او کالای متفاوتی رو در فضای موسیقی و سرکوب شده ایران داشت عرضه میکرد. مسئله دیگهش مسئله زیرزمینی بودنی بود که حس خودی بودن به جوان و نوجوانی میداد که توی این ممنوعیت‌ها دنبال یک صدای متفاوت در واقع میگشت و شاید در فضای رسمی اونو پیدا نمیکرد. مسئله بعدی مسئله روایت ضد سیستمی است که تتلو ارائه کرد. دیدیم یک جاهایی علیه پلیس صحبت کرد، علیه حتی حکومت صحبت کرد، با ارشاد درگیر شد، از کشور خارج شد، رفت گرجستان، رفت ترکیه و اونجا فعالیتش رو ادامه داد و همین مسئله باعث می شد که نوجوان و جوان محدود شده در کشور احساس بکنه که حتما حرفی برای گفتن داره که اینطور جلوش میگیرن و اون صدای ماست در واقع. و مسئله دیگری که میشه گفت در واقع این است که خود تتلو استاد جنجال آفرینی هست به نوعی. در واقع خیلی خوب این اقتصاد توجه رو خیلی خوب میشناسه در فضای موسیقی ایرانی و تونست در واقع این توجه رو به سمت خودش جلب کنه با دعوا، با همین تتوهایی که روی چهرهش زد، با سبک زندگی متفاوتی که ارائه کرد در واقع و خیلی آشکار هم اینو جلوی دوربین ها آورد. و مسئله دیگهش مسئله فرم موسیقیشه. واقعا ببینید فارغ از همه اینا او از خودش یک نبوغ و استعداد عجیبی توی کار خودش در واقع نشون داد. او فقط هیپ هاپ نخوند، R&B هم خوند، در واقع موزیک پاپ رو هم تجربه کرد و اشکال دیگر موسیقی، حتی موسیقی کلاسیک سنتی ایرانی رو هم اشکال موزیکای عاشقانه ارائه داد. بنابراین به گمانم تتلو تونست خودش رو در یک وضعیت خیلی عجیب قرار بده. از طرفی اون وفاداریش نشون دادن وفاداریش به آقای رئیسی یا مثلا خوندن اون قطعه انرژی هسته‌ای، این یک تضاد و دیگر در واقع وضعیتی که به خودش گرفت به عنوان یک مخالف در واقع روایت رسمی، همه اینها او رو در محور توجه این سالها قرار داد. ممنونم از شما مهرداد قاسمفر، روزنامه‌نگار تحلیلگر مسائل ایران از ویرجینیا و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید.